همینجا منتظر باشم؟ میبخشین خواهر جان، خبر نداشتم. مادر جانم و اینا خانم افسون، امرای بیادرم شریک هستی. خوش آمدی دخترم. خوش باشی. با بیادرم خبر میتم. بیا بیشی استاد نباشه، بیا حالا. بسیار تشکر. بیادر جان، یک بار سالن بیایی. چی شده؟ مهمان داریم. خوش آمدی خانم افسون. باید با هم گپ بزنیم. نیک زیاد دوستم داری مدیر که هر لحظه خبرم میگیری. بعد از این بیشتر میشه منتظر باش. تلاشش کنه. وقتی اینا رو اینجا ماندین خبر میدادین که ما استفاده میکردم. بی ماندن هم میفهمم اما میفهمم جزای شکی میکشه. هر قسم که تو بخوای مدیر پیشو که بریم. صبر کو، خلاص نشده فقط تو تلاشی نمیشی. کل جای با پله. بگوین مشنو خانم افسون. یا ماچ. باز نمرده و احمق. صبر کن، هنوز گپایم خلاص نشده. از این گپ کده چی مهم بوده میتونه خانم افسون؟ روش از بین بردن ما میفهم چه قسم رو از بین ببرم بیبی. با امید سایم و احمق خفک میکنم. اما خوب شد. هیچ خوش نشده بودم که چرا باد سایم از بین نرفت. یعنی باز عین کار میکنی نی؟ پیش رویش میری و دوباره با هم دیگه جنگ میکنی. پس چی کنم؟
این وضعیت ده ببین خودت کشتن میتی چطور؟ قبلا مردیم یک بار دیگه میمرم اما این بار رو حتما از بین میبرم. آی آذر تو چی میفهمی؟ ها؟ یا ماچ با چقدر برگشته اردویی که آرزویش داشتی حالا تحت امر یا ماچ است. اگر با بازی او وقت چی میشه؟ سعیست که به فکر خود نیستی اما دوستای تو خانواده چطور میشن؟ گرهی که با دست باز میشه چرا با دندان باز میکنی ها؟ پیشنهاد تو چی با است؟ قوانین ما بازی میکنی معلومم نمیشیم ضررم نمیکنی. نمیتونی خانم نمیتونی. این کار یک قانون داره او هم قانون ما. بله آذر کرتلوش هستم. مام یا ماچ هستم یا ماچ کچوال. از این کار زیاد خسته شدیم میخوایم خلاص شوه. ما و تو مثل دو مرد. قبول داری؟ دو به دو قانون دلخواهیم است. ما آماده هستم. چشم بخیل کر. ایره خانه ببر. کاکا چیز شده؟ بسیار خوش هستم بسیار. کاکا اگه به کمک ضرورت داشته باشی من هستم. همین که او را سالم خانه برسانی زیاد است. او لودک کجا میره؟ آذر میشه گپ ما گوش کنی؟ آذر این کارت بسیار احمقانه است. آذر میشه با هم گپ بزنیم؟ آذر نه این بچه تا خدا نکشه راحت نمیشینه. حالا پیش این احمقا. صدای بچه های ماست. شنیدی متین؟ برو بخیر پیش رو. پیله نکو توبه لو داره. آیسته احمقم سن پدرت است. ما دیگه چی کنم؟ تو خوب هستی؟ خوب هستم بچم چیزی نیست. تو چطور؟ خوب هستم بیادر خوب هستم. شما چرا آمده نه؟ گپ تو راست که صدا پیدا کردن اما تو نیست؟ کار کی بودم ایتانه بچم؟ معلوم دار است که کار مدیر است. تا جمال بیادر پیدا نکنه آرام نمیشینه. درست است بیادر اما صبح محکمه داریم. قرار بود صبح آزاد شویم که به خاطر این کار. آزادی را فراموش کو بیادر. یک مدت دگام اینجا هستیم. از زیر تو شک مسئله کت پیدا کردن. آزادی را فراموش کنین. بیغم هم اینجا خواه کنین دوستا. فقط موقع که از محکمه زنده بیم دیگه کل گپ حال است. یکی و خلاص. میخوای چی بگوی بچم؟ خبر آمدن میگن صبح پیش روی محکمه از ما پذیرایی خواد کردن. آذر است؟ نفرکش مشخص نیست. برای بچه اتاق ما خبر رسیده بود. مقصد گفتن که صبح متوجه خود باشین. کل مشکلات یک جای می آین. آمر صاحب
آمر صاحب جای نرفتی بروتی. از زیر توشک ما زیاد چیزا پیدا کردی. یک بار سعی کو در بینشان شاید موبایل باشه. جای زنگ میزنم. امروز نانکی توزیع میکنه. یک پلیس از به نام سعید بیادر. چی میخوایی؟ باید با یا موچ خبر بتیم. دوست عزیز ما رسید. یکتان خو وعده خلافی نکنه. حالا چی میشه؟ چی میشه؟ مگه محکمه صبح نیست بچیم؟ یا ماچ آمده؟ اگر پدرتان بیرون شوه باز چی؟ نمیفهمم. کارگاه فعال است. آزار گفت ادامه بتین. کلشان فعال هستن. کل چیز گرد و بعد میشه. اگر یا ماچ خبر شوه باز چطور کنیم؟ شبا خانه نمیایه. اما تو راست میگی. باید متوجه باشیم. قبل از کل چیز باید ای باره گپ بزنیم و تصمیم بگیریم. آمد. خوش آمدی. چی شده؟ درست است تشویش نکنین. میم کاکا پسان آکان پسان. او بچه‌ام بسیار مصروف از بطنایی نمیتونه ای کارا را کنه. ما باید برایم از اینجا. سلیم کوچوال با مدیریت خواستید. زنده باد محافظ. دوستا زیاد وقت میشه که ورزش نمیکنین. زیاد تنبل شدین. ایمی تو برشان یاد بده. سعید بچه ما برشان یاد میتم. درست است بیادر. چیزی فهمیدی بچه؟ حتما تو فهمیدی. جگر جانم درد و بلایت بجانم درد و بلایت بجانا لا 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 گردش چشم شوخت برده دل و ایمانا جگر جانم درد و بلایت بجانم. وای بیادر گلم بیادرک مظلومم. پلنگ استی پلنگم. بفرما خوش آمدی بشین. نوشکو. نه بیادر زنده باش. پدر خدا بیامرزد زیاد دیر خوش داشت. پدر من هنوز نمرده مرتضی بیادر. تو دون قرآن به من خبر مرگش آوردن. چرا غلط آوردن ها؟ اولادایم با شما کی گفت که کنان فوت کده ها؟ خواهی شکر بکش که نجات پیدا کده. چرا لبروت کش حالا است؟ نجات پیدا نکده بیادر. گفتم نمرده. هنوز وضعیتش وخیم است. خوب میشه پدرت آدم قوی است بچیم.
او در یک سوال دارم ازت. میگن پدرت کالای خدار میپوشید، از امو خاطر خدار میگفتنش. بله به خاطر امو است. بیادر میشه آشپزی رو اعلا کنی 5 دقیقه بشینی گپ بزنیم؟ کارا چطور پیش میره؟ کل چیز خوب است نه؟ بیادر در تلفن گفتم کجوالا آمدن، کل چیزا گرفتن. درست است، درست است. گفت توی کارا به تنهایی انجام ندادی، معلوم است. حتما سگ کلان داری. برش بگو نوبت او میرسه. گفت کلتانم پیدا میکنم و حتی لباس جانتانم میگیرم. دانه دانه همی گپاره برم گفت. پدرش بسیار یک آدم با انصاف بود، بسیار محترم بود به خدا. هیچ طرف پدر خود نرفته. بیادر به کشتن ما میاین، به تباه کردن ما میاین. گفته باشم هر قدر منتظر باشیم همون قدر ضرر میکنیم. درست است. تو 10 خانه دیگام داری، اگه یکیش از بین بره برات فرق نمیکنه. بله اما هر 10 ازت میگیرن خبر باشی او آدم دیوانه شده. اما ما نمیخوایم که مشکل پیش شود اودر جان. کل چیز به خاطر استاد ما است. ما هرچی یاد گرفتیم از پاشا یاد گرفتیم، اما اونا پشت چقر هیچ وقت اعلان نمیکنن. شبم چقر روزم چقر گفتم میمرن. در حالی که ببی دنیا چقدر بزرگ است. اگر در گذشته حبس شوی باز پیشرفت نمیکنی اودر. مرتوی سرخلاص ببی طرفم سر کنه 40 ساله معلوم میشم چطور؟ نه بیادر نمیشه. با ما ضرر رساندن، امر مرتو بیادبی کردن، حق با جانب استی، دکانه ما رام گرفتن. مرتو زیاد جایداد داره. ایرام راست میگه، اما ما مجبور مکلف هستم که از اونا حفاظت کنم اودر. ای که تو را لغت مال کده بیرون کدن و کل چیز تا گرفتن، برشان اجازه نمیتم. یعنی ای کار امکان نداره. او لودا هنوز مصروف میوه فروشیشان هستن. کدام سالا فروش دیدی که مالتا فروشی کنه؟ بلی از خدا زمان مالتا فروشی است اودر. بسم الله. به او قسم آدم ها نباید نزدیک شوی. اگر دستت مردار ساختن نه با ذهنت پاکش کده دورش مندازی. فکر کنم نفر زیاد دارم اما بعد از وضعیت پدرم و گرفتن کارگاه ترسوها فرار کردن. فقط شیراده کنارم ماندن. گپا گرفتم زیاد نیستن نه؟ خب گپ است. مورد نفر زیاد میتون هر قدر کودر بخوایم. حمله اول ما باید خطرناک باشه. شوک مرتوره باید گوسالا با فامن. سعیز بچه‌م سعیز زیاد روی نکنین دیگه. اگه کسی ببینه میگه با المپیک آمادگی میگیرن. ما آماده هستم. میمی منتظر حریف خود هستم. ما آماده هستم بیادر، فقط به احترام تو منتظر است. زنده باشی. حالا بچم بیا شروع کن. حالا خواهش میکنم بیادر اول تو شروع کن. بچم شروع کن دیگه. بیادر اول تو شروع کن. او بچه کلمه خراب نکن. حالا دیگه شروع کن دیگه. بیادر نمیکنم تو شروع کن. جیلو
اوگار شدی بچیم؟ بیا سلیم کوچوال بیا. ای ماشالله، یک دکان باز میکردین کوچوالا. گالشان دا گزارشتان نوشته کردم. صاحب اینا را به محکمه تسلیم میکنم. گالشا هم گزارشه به خاطر احتیاط. اگه به قاضی مهربانم روبرو شوین با دیدن اینا حتما براتان جزا میتا. با آخرین دفعه پرسان میکنم جمال کجاست؟ چی شده؟ چیز نیست مدیر، آرام باش. جواب بده. اینجا چی گپ است احمقا؟ یعنی دور شوین. با مدیر خبر بده. حالا درست است. بس از دیگه، بس از دیگه کمال، بس از بیخی زیاد شد. چطور است بچیم؟ مشتای ما کمی سنگین است نه؟ هنوز نفهمیدی از کی سنگین است. بگیخای شخبال بچه میش جزورت نمیفهمی. بیادر این حال بیگی خدا. آقا سلیم به بار آخر پرسان میکنم. درست است مسئولیت با دوش تو است. بته قلمه بته مدیر. آدرس های درست نوشته میکنم. اگه پیدا نکردین گناه من نیست. فهمیدی؟ صاحب قبل از محکمه ای آدرس ها را پلیس بررسی میکنه. اگه بازم همراه امرش خندی کنی بیا. مدیر صاحب، چی شده بچیم؟ گپ بزن. اونا خودم میکشن مدیر صاحب. حالا مدیر صدا کنین. چی شده؟ چی شده؟ دور شوه. جیرو زیاد تمرین کرده بودی بچه؟ بسیار لذت بردم اما خلاص نشدم. بسته کدان تلاوده بسته کن. احمقا شما همراه ما شوخی میکنین. استغفرالله مدیر صاحب. استغفرالله مدیر صاحب. امیده شد شما آدم نمیشین. سالا اینجا خود بودین. اینا را ببرین دستولول انفرادی بندازشان در رویشان او بزنین تا به هوش بیاین. خون گرم هستن زیاد جدی نگی مدیر. جوان هستن دیگه. دیگه چه کده میتونی مدیر جان؟ چیزی گفتی؟ نگفت. ما هم همه قسم فکر کردم.
فاتح چه میکنی بچم؟ تو از پشت ما آمدی ها؟ بله مدیر صاحب. بچم وقت زندانی در داخل است از پشت ما چرا میایی؟ ما را دیوانه نسازین. برو به او ایوانا بگو اگر میخواین صبح به محکمه برن. چی شده مدیر صاحب؟ چی شده؟ تو بهتر از من میفهمی چی شده. نمیفهمم. ما فقط آدرسه به تو نوشته میکردم مدیر صاحب. امیدوار هستم این بار درست باشه. اگر نه خود ضرر خود کردی. خاطرت حالا جمع. پیش دوستایت برو. اگر آدم نشدی تو را بدتر از اون میسازم. خوب است. آی تیلا خونه کو دیگه. آفرین. معذرت میخوای مدیر صاحب. ازم خواستی که به بیادرم خیانت کنم. اگر به مشکل تصمیم گرفته ایم بازم معذرت میخوای مدیر صاحب. ایرا ببرین. بیا. مدیر صاحب یکی به ملاقات محکوم آمده، اجازه میتین؟ ببرینش. بیا بشی. پس آمدی؟ بله. آفرین بچیم، آفرین. شما خوب هستین؟ صبح پیش محکمه از ما پذیرایی میکنن بیادر. توبه توبه. با کی خبر آمده؟ با میکا رساندن. از کارای بیادرم خبر داری؟ دارم. جمال، قهرمان، سلیم، یاماچ. یعنی چی بچیم؟ نام هیچ کدام ما مثل ادریس نیست. نام نفر کنان است. نام بچه شام داخان. یعنی امرایش معرفی شدی؟ بله امرایش معرفی شدم. با تفصیل براتان قسم میکنم. این کار کمی مشکل است. چی شده؟ با تلاشی آمدن. از زیر توشکای ما بعض سلاح ها را پیدا کردنی که چی وقت ماندن متوجه نشدیم. کار مدیر است. البته به خاطر که جمال تسلیم نکردم این کار میکنه. ما مطاق شب پولیدم. بعض چیزا پیدا کردم به همین خاطر تو را خواستم. بگو. بسته کدیم بیادر صبح بیا. صبح بسیار دیر میشه. چطور هستی فراد؟ خوب هستم. تو چطور هستی؟ خوب هستم. زنده باشی. با تو یک وظیفه مهم دارم. صبح وقت باید انجام بدی. بچشم بیادر هر قسم تو بخوای. شاک برقی داری نه؟ پیدا کده میتونی؟ فروشش مرا شده بیادر، اما از طریق بچه ها پیدا میکنیم. چند دانه پیدا میتونی؟ یک دانه. تو چند دانه کار داری؟ 30-40 دانه. نه بیادر فکر نکنم. میتونی پیدا کنی تا صبح یا نمیتونی؟
خب کجا بریم؟ بهتر از با هتل ما بریم، بیا از اون نزدیک است. بچه گپ خانم محترم شنیدی؟ با طرف هتل حرکت کن. واز کنین پلیس. باید خانه را تلاشی کنیم. دقیقا رو خدا شوه. من خانواده و اولاد دارم. باید از اینجا بیرون شوم. زود باشین، دروازه را واز کنین. بگی برو. از کجا برم؟ از بالکن پایین شو. زود باش زود باش زود باش. هلا. خانم محترم، بفرمایین آمر صاحب. اینجا تنها زندگی میکنیم؟ بله، تنها زندگی میکنم آمر صاحب. پس همراه ما باید تا حوزه بیاین. میخوایم ازاراتتان بگیریم. درست است. پس همیاله بریم. آلیس بچم، درست است زنده باشین. صبح در دست هر کدامیتان یک تا می باشه، فهمیدی؟ تو تشویش نکو بیادر. بچم در این وقت اینجا چی میکنی؟ کدام گپی شده؟ بچه ها پیش دروازه هستن، خواستم براتون خبر بتم کاکا. خوب کردی بچش، خوب کردی. میخواستم یک چیز ازت بپرسم. آدرس وکیل همیشه برام بگویی؟ خیرت است. کدام مشکل است؟ میموری اگه یک سوال درست جواب بدی؟ آدرسش بگو. راستش کمه پیچیده است، بگفتن نمیشه. اگه میخوای اونجا میبرمت. پیدا کردنش سخت است. درست است، برش زنگ بزن هر جای کس بیه. خودی چی گپ است دیگه؟ حالا کاکایم پس آمده. اگه کتی ما قرض بگیره باز دگیر کاکایم میدمش. اگه مادر کلانم اجازه نداد از کاکایم پرسان میکنم. بان برد توضیح بتم. بان برد بفهمانم که ما قسم آدم نیستم. هیچ وقتم نبودیم. چرا میخوایی سرما بار بار شک کنی؟ ایده خو ما هیچ نفهمیدم عشقم. شک در بین ما پیدا نشد، تو آوردی. یادت است چی یک زندگی خوشاینده داشتیم؟ ولو به خدا راست میگی. ادیسام کت خود میبرم، هم از او دور باشه هم پدر خود ببینه. آی تو چرا طفله به محکمه میبری؟ داد به خدا چی بگویم؟ پس میگی چی کنم تامله؟ بلی اوز خدا پدرش اینجا میایه. چند دفعه برات بگویم او عکسای لعنتی دروغی است. محبت ما تنها با او عکس‌ها وابسته بود اوزن. هیچ وقت فکر نمیکردم زندگی ما با او عکس‌ها وابسته باشه. حداقل درباره بچه ما کم فکر کو. اگه او خبر شوه او چی فکر خواد کرد؟ دیده میتونه که به یک بارگی پدر و مادرش از هم جدا شون. این موضوع قدرم که تو فکر میکنی جدی نیست. درست است، اما ما ادیسه کت خود میبرم. روزا دیگه کدام رایی نداریم. اگه ببریش خوب میشه. اگه مادر کلانه مخالفت کرد از کاکایم کمک میگیریم. ما یک بار پرسان میگم. درست است، پرسان کو. بیازو خو چیزه به از دست دادن نداریم. زیاد که بگویم میگنه دیگه چیز خو گفتن نمیتونه. بس از دیگه خسته شدیم نمیتونم زیاد از این برات توضیحات بدم. اگه تو مرا دوست میداشتی هیچ وقت سرم شک نمیکردی. مادر کلان بگو دخترم. سبا محکمه پدرم شان برگزار میشه. اما نه، اگه شیطانم در دلت وسوسه انداخت یک بار از ما پرسان میکردی. اما مادر کلان اما ماما نداره دخترم. اگه سبا آزاد شون شو خانه میایه باز ببینش. برین، شب بخیر. شب بخیر. مادر غلط درک نکنین، اصرار نمی کنم اما چی؟ قبول میکنیم شاید صبح بیاین، اما شما میفهمین که سالی نمیایه. یعنی حداقل
درست از خودتان میفهمین. میشه بگین که چرا در این وقت مرا خواستین؟ در این وقت شب چرا گفتین که اینجا بیایم؟ در زمان ما نمبر کامیابی در رشته حقوق بالا بود. حالی هم همه قسم است؟ بله همه قسم است. منظورتان چی است؟ منظورم این است که اگر شما اون نمره را نمی گرفتین بدون گپ زدن گپای ما می فهمیدین. اما it is not deal. یعنی وکیل صاحب صبا محکمه بیادرائیم برگزار میشه. تا امروز اونا را به خاطر جرمی که نکردن نتانستی از زندان آزاد کنی. میخوایم سر وکالتت شک کنم، اما فعلا نه وکیل صاحب. گپای میخوام میفهمی چی میگم. بیشتر از زندان نگاه کردن نمیتونم. گفتی نبراین، گفتم درست است، اما نمیتونم اونا را تا بعد زندانی کنم. نتیجه ما اینام آمده. در جلسه بعدی او را باید به قاضی پیش کنم. یعنی اگر ثابت بسازم که بیگناه در زندان هستند مانع آزاد شدنشان نمیتونم. باز ثابت نساز. صبا اون آزاد میشن. از هر چیز که خواستین ماموره کردیم. از تو هر چی که خواستن تو باید همو کار کنی وکیل صاحب. ما منتظر آزاد شدن اونو هستیم. امروز یا صبح پدرم حتما آزاد میشه. همگی آزاد خواد شدن. گپ من فهمیدی یا نه؟ جواب بده. آکان درست است؟ اینقدر وکیل صاحب نترسان. وکیل صاحب بیازو گپ ما را فهمید دیگه. از چشمای ما. ما را ببخش کاکا. بعض وقتا نمیتونم صبر کنم. معذرت میخوایم. نه بچیم، حق به جانب هستی. حالا دیگه در این وقت شب اینجا چی میکنی؟ چی کدی فراد؟ آماده است یا نه؟ آماده است بیادر. به درد میخوره؟ میخوره، اما با دقت استفاده کنین. آفرین به تو شیر بچه، آفرین. بسیار زود تانستی موفق شوی، آفرین. کاکا چی شده؟ It's not your business, mate. حالا بچیم تو خانه برو. حالا متوجه فامیل ما باش، به تشویش ما نباش. حالا مادر صبح خیر. دی وقت صبح کجا میرین؟ حالا هر کسی که بخواه بره زود آماده شوه. کجا؟ به محکمه؟ ما میشه ما بیایم؟ حالا دیگه بر تیار شو. حالا که میخوایم برین پس آماده شوین دیگه.
صبح بخیر کوچوالا. شما را به محکمه میرسانم. ما هم درباره شما و قاضی صاحب چند کلمه گفتنی دارم. حالا اول شما بفرمایید. غیرت است؟ نه که دلت نیست به محکمه بری. تو هم حق با جانب هستی. میفهمی که بعد از محکمه پس هم اینجا میایی. به خاطر اون نیست. به خاطر چیست؟ چند دقیقه زود آمدی مدیر جان. چی؟ چند بجه است؟ 8 بجه. نه 8 بجه نیست. اگه 8 بجه می بود حال آرام نمی بودی. چی؟ آها حال 8 بجه شد صاحب. اگه اجازه بیتی او دوسیه را میگیرم. قسمت بعدی. تو خبرش ضرورت نداری. با بچه ها میگم او عکس ها را پاک کنن، چرا که بیخی بیابگی است مدیر جان. شعر پدر. یا ماچ خوبش خی از ما باشه. از گیر ما خلاص شده. نمیتونین احمقون، نمیتونین خلاص شده. همه چیز باید از سر شروع کنم. روشامین احمقا اگه نیاز باید میبرم تو.